سلام. برای شناخت یک پدیده فیزیکی، یک پدیده عینی، یک اختراع، باید مخترع اون رو بشناسیم. برای شناخت یک پدیده اجتماعی بزرگ مثل یک حکومت باید تئوریسین ها و نظریه پردازهای اون رو بشناسیم و نظریات اونها رو بررسی کنیم. خب در حال حاضر مهمترین تئوریسین و نظریه پرداز انقلاب شخص حضرت آقا امام خامنه‌ای است. البته حجم مطالب و سخنرانی های ایشون و نکات ایشون به قدر زیاده که معمولا همه اندیشمندان و همه مدعیان تفکر جا موندن از ایشان و ایشان همیشه گله دارند و یک عبارت مخصوص دارند: حرفهای گمشده ما. در این موضوع خاص یعنی حفظ نظام نکات پراکنده است و درکش مقدار مشکله. ما باید به یک فهم کلی برسیم، یک پلت کلی، یک نمودار کلی از موضوع تو ذهنمون شکل بگیره تا به درک نسبی از اون پدیده حداقل برسیم. خب سایت خامنه‌ای.ir یک کار قشنگ کرده. فیش های سخنرانی های ایشون رو جدا کرده، محورها رو جدا کرده، مشخص کرده و با سرچ کلمه کلیدی ما به نکاتی که ایشون در سخنرانی های متعدد به اون پرداختند به اونها دسترسی پیدا میکنیم. اگر در سایت خامنه‌ای.ir قسمت فیش ها این عبارت حفظ نظام رو تایپ کنید، خب یک حجم انبوهی از فیش ها براتون لیست میکنه. باید یک اندیشکده های، یک نهادهای، یک دانشکده های وجود داشته باشه و افرادی متخصص موضوع حفظ نظام یا هر موضوع دیگری بیان و این محورها رو لیست کنند و خود به خود یک دانش شکل میگیره، یک رشته تحصیلی شکل میگیره و یک علم کاربردی به روز و عملی و بومی شکل میگیره. البته در فاز بعدی در تبیین اوجب واجبات حفظ اصل نظام ما میبایست که نظریات و تئوری های مهم سایر اندیشمندان و کسانی که در این حوزه نظر داده اند رو هم به این لیست و به این نمودار اضافه کنیم تا غنی‌تر شود. من تلاش اولیه رو کردم، اتود اولیه رو زدم، میدونم خیلی جای کار داره، احتمال اشتباه و اشکال در کار شخص بنده زیاد هستش، ولی به عنوان فاز صفر و فاز اولیه این مطالعه در دسترس قرار داره و یک نمونه اولیه است. برای اینکه حجم پلت بزرگ نشه فقط محور اصلی سخنان ایشون و یا جملات کلیدی از همین فیش ها را انتخاب کردم و اگر کسی بخواد مایل هستش که متن کامل سخنان ایشون یا آدرس اون رو دسترسی داشته باشه، خب ارجاع میدم ایشون رو به همون سایت خامنه‌ای.ir. در ادامه برای اینکه ویدیو طولانی نشه فقط روخونی میکنم محورها رو و تفسیر و تحلیل شخصی رو کنار میگذارم. خب بریم سراغ پلت کلی محورهای حفظ نظام و تحکیم نظام در کلام رهبری. از ساعت 1 شروع میکنیم و گردشی مطالب رو به جلو میریم. نقش شهدا در حفظ نظام. هر کدوم از این باکس ها، هر کدوم از این جعبه ها یکی از محورهای مورد نظر حضرت آقا در یکی از سخنرانی هاست. حالا هر کدوم از اینها رو که خودتون میخواید جستجو بکنید در اون آدرسی که نام برده شد رجوع میکنید و اصل متن رو به اون دسترسی خواهید داشت. نقش شهدا در حفظ نظام. بعدی از مطالب انقدر مهم هستش که باید این همون رو در واقع مد نظر قرار داد و به اون پرداخت. بازماندگان شهدا باید به شهدا افتخار کنند ولی به این کار اکتفا نکنند. باید راه شهدا را که راه دین و فداکاری برای اسلام و سربازی برای انقلاب و تقویت نظام اسلامی بود دنبال کنید. بازماندگان شهدا باید احترام به اسلام، به استحکام بخشیدن به نظام و سربازی انقلاب را بیشتر از بقیه مردم شعار خود قرار دهند. پس فراتر از حفظ نظام یک محور اصلی استحکام بخشیدن به نظام هست و یکی از مهمترین گروه ها و مخاطبان حضرت آقا خانواده های شهدا هستند.
بیشتر از بقیه مردم شعار خود قرار بدهند و در این راه حرکت کنند. بعضی خیال میکنند چون خانواده شهدا مورد احترام و عطوفت دستگاه‌های دولتی و مردم هستند دیگر وظیفه‌ای بر عهده ندارند و با دادن شهید از آنها سلب وظیفه شده است. این اشتباه است. هر که برای نظام بیشتر سرمایه گذاری کرده بیشتر موظف به حفظ نظام است. دقت کنید، برای این نظام بیشتر سرمایه گذاری کرده بیشتر موظف به حفظ نظام است. حضرت آقا یک تناسبی برقرار کردن و بین سهام شرکت ها و سهام نظام و سهام انقلاب و صاحبان این انقلاب رو شهدا میدونند که بیشترین سرمایه گذاری رو در این حوزه انجام دادن و وظیفه اصلی برای حفظ و استحکام بخشیدن به آن را هم بر عهده این گروه میدونند. خانواده شهدا چون با دادن عزیزشان سرمایه گذاری بیشتری برای بقیه نظام کرده اند باید بیش از تمام مردم برای حفظ نظام اسلامی و حیثیت آن حساس باشند که به حمدالله این گونه هم هست و خوشبختانه بازماندگان شهدای ما به نحوی هستند که انشاءالله کارشان موجب رضای روح مطهر شهدای ما است. محورهای حفظ نظام و تحکیم نظام در رهبری. نقش نظام خانواده در حفظ نظام، نقش ازدواج آسان در حفظ نظام، نقش ازدواج زود در حفظ نظام، نقش فرزند آوری زیاد در حفظ نظام، نقش طهارت و پاکیزگی جوانان در حفظ نظام، نقش حیا و عفت در حفظ نظام، اهمیت پایبندی و تقید به احکام اسلام در حفظ نظام اسلام، کوتاه نیامدن از مبانی و اصول در حفظ نظام، اهمیت اطاعت از خدا و حفظ مسیر الهی در حفظ نظام، اهمیت محکم چیدن پایه ها در حفظ نظام، اهمیت حفظ شکل قانونی نظام، اهمیت عدم اهانت به رؤسای قوا در حفظ نظام، نقش جوانان در حفظ امانت نظام، نقش جوان پیشران و موتور حرکت در حفظ نظام و انقلاب، اهمیت نوع مشغله‌های ذهنی جوانان در حفظ نظام در جریان همکاری قوا با همدیگر. از این گونه موارد اختلاف بارها پیش می آید. آیا باید روزنامه‌ها و افراد سیاسی کار این را به مشغله عمده ذهنی جوانان تبدیل کنند؟ دال مرکزی و اولویت و محور بحث رو گم نکنیم. هر موضوعی که به اون میپردازیم حول محور حفظ نظام داریم بررسیش میکنیم. اینجا وظیفه و تکلیف روزنامه‌ها و افراد سیاسی کار و اظهار نظر کنندگان در جامعه مورد نقد حضرت آقاست. اعلام میکنند آیا باید روزنامه‌ها و افراد سیاسی کار این را به مشغله عمده ذهنی جوانان تبدیل کنند؟ شما تسلیم نشوید و این چیزها را مشغله عمده خود ندانید. حضرت آقا به خود جوانها مستقیم میگن اگر روزنامه‌ها و افراد سیاسی کار گوش ندادن به این توصیه، شما جوان مؤمن انقلابی دقت داشته باش، این چیزها را مشغله عمده خود ندان. مشغله عمده‌ای که باید جوان را به خود متوجه کند همین هاییست که گفتم: عدالت طلبی، حفظ نظام اسلامی، دشمن شناسی، اهمیت دادن به استقلال کشور، اهمیت دادن به پیوند و ارتباط بین مسئولان و مردم، محورهای حفظ نظام و تحکیم نظام در کلام رهبری، اهمیت جهاد اکبر در حفظ نظام، اهمیت اهداف معنوی مثل استقرار عدالت و از این قبیل چیزها در حفظ نظام، اهمیت پرهیز از اسراف و زندگی اشرافیگری در حفظ نظام، اهمیت مستضعف نوازی و گرایش به طبقات محروم در حفظ نظام، نسبت دنیا و به دوش کشیدن امانت الهی در حفظ نظام، بار سنگین حفظ این امانت الهی که امانت پیغمبرانه است بر دوش شماست. جمهوری اسلامی امانت تاریخی انبیاء عظام الهی است. آرزوی موسی و عیسی و آرزوی همه اولیا و ائمه بزرگوار ماست که امروز تحقق پیدا کرده است، ولو ناقص. کاملش هم انشاءالله در دوران حکومت کبرا و ولایت عظمای حضرت بقیت الله فی ارضین ارواحنا لتراب مقدمه لفدا ظاهر و آشکار خواهد شد. این بار خیلی سنگین و محموله پرارزشی است. این را شما باید حفظ کنید و این میسر نیست مگر با حفظ نفس
متاع دنیا، لذت خیر، پول، ثروت و تجمل دنیا، آن هم در حدودی که امثال من و شما ممکن است در زندگی خود داشته باشیم. خیلی کمتر و بی‌ارزشتر و حقیرتر از آن است که انسان به خاطر آنها بنیه معنوی خود را ضعیف کند و حمل این بار را به خطر بیندازد. مراقب باشید و دشمن را ناکام کنید. خب در اینجا تقریبا فصل الخطاب همه بحث هاست. حضرت آقا اعلام می کنند متاع دنیا و لذت ها و پول و ثروت و تجمل و شرکت ها و هر آنچه که زخرفات دنیوی است، همه اینها خیلی کمتر و بی‌ارزشتر و حقیرتر از آن هستند که انسان به خاطر آنها حمل این امانت را به خطر بیندازد. یعنی برای حفظ این امانت دار و ندار و هر چه که در اختیار داریم را باید فدا کنیم. در فراز دیگری می‌فرمایند اهمیت دعا و نافله در حفظ نظام. برادران، نظام را باید بر پایه تقوا حفظ کرد. حفظ نظام تقوا. راه تقوا هم ذکر خداست. آقایان وزرا، آقایان نمایندگان، آقایان مدیران گوناگون کشور، مسئولان قضایی کشور خودشان را بی‌نیاز از دعا و نافله و ذکر و توجه و توسل و گریه و انابه به پروردگار ندانند. الله اکبر. نگویند حالا ما که مشغول خدمت به مردم هستیم دعا را کسی بخواند که خیلی کار ندارد. نه خیر، اصلا کار این است. اگر این نباشد آنجا بی پشتوانه ایم، آنجایی که وسوسه ها در مقابل ما صف می کشند. الله اکبر. و من ضعیف تربیت نشده حریص به دنیا در مقابل این وسوسه ها قرار می گیرم، چه چیزی من را نگاه خواهد داشت؟ دعا کنید، نافله بخوانید، توجه پیدا کنید، متذکر باشید. در شبانه روز 1 ساعت را برای خودتان و خدای خودتان قرار بدهید. از کارها و اشتغالات گوناگون خودتان را بیرون بکشید. با خدا و اولیاء خدا و با ولی عصر عجل الله تعالی فرجه و ارواحنا فداه مأنوس بشوید. با قرآن مأنوس باشید و در آن تدبر کنید. حفظ نظام اوجب واجبات است. این کارها برای حفظ نظام است. انجام این کارها در حد حفظ جان امام زمان اهمیت دارد. اهمیت تقوا در حفظ نظام. دشمن و نهادهای دشمن بر اثر تجربه فهمیدند که انسان آسیب پذیر است و میگویند هر انسانی قابل فاسد شدن است. هر کس باشد میتوان فاسدش کرد. البته راست میگویند با یک استثناء، الا المتقین. متقین را نمیتوان فاسد کرد. آنها این را یعنی معنای تقوا را دیگر نمیفهمند. بله، انسانها را میتوان فاسد کرد و میتوان زیبایی های دنیا را از طرق نامشروع و در جلو چشم آنها به رژه درآورد و دلهایشان را برد، طوری که همه ارزش ها را دور بریزند و در مقابل جلوه های مادی قربانی کنند. اما اگر تقوا نباشد، تقوا در قیامت هم اثر می کند، در دنیا هم اثر می کند، در سیاست هم اثر می کند، در حفظ نظام هم اثر می کند، در جنگ هم اثر می کند و این را خود شما درک و لمس کردید و دیدید. مطالب جهاد اکبر در حفظ نظام. بسیار خوب. محور بعدی، اهمیت وفاداری و حفظ خطوط اصلی در حفظ نظام. کنار گذاشتن اختلاف نظر برای حفظ نظام. اهمیت بذل جان و مال عزیزان و فرزند و آبرو و حیثیت در حفظ نظام. اهمیت نگهبانی و پاسداری از ارزش‌ها در حفظ نظام. مبارزه همه جانبه برای حفظ نظام. اهمیت مبارزه با سست کنندگان پایه‌های فرهنگی و اعتقادی و ذهنیت مردم نسبت به انقلاب. اهمیت شناسایی و مهار کسانی که در داخل حرف دشمنان را تکرار می کنند و پاس می دهند برای اینکه دشمنان به نظام ضربه بزنند. اهمیت کنار گذاشتن کسانی که خودشان از نظام بیرون رفته اند. اهمیت مبارزه با اسلام التقاطی، اسلام سلطنتی، اسلام سرمایه‌داری، اسلام سوسیالیستی. اهمیت عدم غفلت از مسائل اصلی.
مقابله با کسان داخلی که در تبعیت از دشمنان حاضر نیستند اسلام به طور کامل پیاده شود. دشمن مایل نیست که اسلام به طور کامل پیاده شود، چون اگر اسلام به طور کامل پیاده شد آسیب ناپذیر می گردد. حال برای اینکه آسیب پذیر شود باید چکار کنند؟ باید ناقصش کنند، باید یک گوشه اش را نگذارند عمل شود. مثلا نسبت به لایحه قصاص و قانون مجازات جنجال آفرینی می کنند. حفظ انقلاب در حفظ نظام است. حفظ موجودیت انقلاب کار اول ماست که در استمرار نظام جمهوری اسلامی تجسم یافته است. به همین خاطر امام رحمت الله مکرر می‌فرمودند حفظ نظام اسلامی واجب ترین فریضه است. انقلاب از نظام جمهوری اسلامی جدا نیست. نباید کسی خیال کند که این دو از هم جدا هستند. تجسم انقلاب نظام جمهوری اسلامی است که همه قلدرهای دنیا دست به دست هم داده بودند تا او را ریشه‌کن کنند. مبارزه همه جانبه برای حفظ نظام. اهمیت جمهوریت به معنای اتکا به مردم در حفظ نظام. اهمیت ایمان عمومی در حفظ نظام. اهمیت حضور مردم در حفظ نظام. اهمیت رأی و خواست مردم در حفظ نظام. اهمیت دخالت مردم در حفظ نظام. حفظ نظام حفظ یکپارچگی اما عمدتاً به خاطر دین و مسئله رهبری است که اجزاء این ملت را به هم وصل کرده و همه احساس یکپارچگی می کنند. اصل اسلام، اصل نظام ولایت امری است و ولی فقیه امروز اجزاء این ملت را به هم وصل کرده و همه احساس یکپارچگی می کنند. اهمیت رأی و حضور و خواست مردم در حفظ نظام. بدون آراء مردم، حضور مردم و بدون تحقق خواست مردم خیمه نظام اسلامی سرپا نمی شود و نمی ماند. مسئولیت رهبری در حفظ نظام. رهبری مسئولیت دارد. مسئولیت رهبری حفظ نظام و انقلاب است. الله اکبر. مبارزه با کسانی که ولایت فقیه را یک امر نمادین و تشریفاتی محض معرفی می کنند. داریم راجع به حفظ نظام صحبت می کنیم. حضرت آقا دارن راجع به وظایف خودشون میگند. میگه مهمترین مسئولیت رهبری حفظ نظام و انقلاب است و در این مسیر مبارزه با کسانی که ولایت فقیه را یک امر نمادین و تشریفاتی محض معرفی می کنند. اهمیت مبارزه با کسانی که ولایت فقیه را به معنای حکومت مطلقه فردی معرفی می کنند. منظور استبداد فرعونی است. ببین چقدر تفکیک ها مشخصه و دشمن چرا روی محور اصلی حفظ اصل نظام یعنی جایگاه و مقام ولایت امری تمرکز کرده. اهمیت سرنوشت نظام اسلامی در سرنوشت روحانیت و سرنوشت اسلام. حفظ نظام حفظ سرنوشت روحانیت و حفظ اسلام است. در محور بعدی اهمیت صبر داشتن در تحقق اهداف بلند مدت در حفظ نظام. اهمیت استقامت در حفظ نظام. فاستقم کما امرت. اهمیت تحمل فشارها در برابر حکم حق. اهمیت ایستادگی در برابر فشارهای دشمن در حفظ نظام. اهمیت باور به راه و ایستادگی در حفظ نظام. اهمیت حالت قناعت حداقلی پیدا نکردن در حفظ نظام. اهمیت حالت قناعت حداقلی پیدا نکردن. آقا تا کجاها رو دیدند؟ چقدر زیر شاخه های متعدد و محورهای متعدد رو باز کردند و جدا حق دارند که گلایه کنند از مسئولین و ماها به خاطر اینکه این حرفها گم شده در جنجال روزمره. اهمیت وجود کارهای بزرگ، همتهای بلند، گذشتهای افسانه‌وار و روحیه‌های عظیم و شخصیت‌های بزرگ و بی سر و صدا در حفظ نظام. الله اکبر. تنها چیزی که میتواند کشور ایران و نظام اسلامی را حفظ کند استحکام داخلی و عزم جزم بر دفاع مشروع و منطقی است. ما داریم تکلیف خودمون رو میفهمیم در این فرازها.
ما برای حفظ نظام چه کارهایی باید بکنیم؟ کسی که وقتی کشور اسلامی مورد تهدید دشمن است آماده دفاع از ارزش‌ها و میهن اسلامی و پرچم برافراشته اسلام است میتواند ادعا کند که اگر امام زمان بیاید پشت سر آن حضرت در میدانهای خطر قدم خواهد گذاشت. مهدویت در حفظ نظام متجلی می شود. دال مرکزی همه گفتمان انقلاب حفظ نظام و تحکیم بخشیدن به آن است. نظام اسلامی نظامی است که اساس آن بر تأمین خواستهای جسمی، روحی، مادی و معنوی انسان است. وقتی این برداشت را از نظام اسلامی داریم، آن وقت برای ایجاد این نظام و برای حفظ این نظام بزرگترین ارزش را در همه کارهای دینی قائل می‌شویم. لذا امام فرمودند حفظ نظام اسلامی از واجبترین واجبات است. حقیقت نیز همین است. حفظ نظام باطل و سحر دشمنان. ملت ایران باید بدانند که حفظ انقلاب و برپا نگه داشتن پرچم عزت و شرف و ادامه راه پر افتخاری که مجاهدات این ملت شریف در برابر ملت‌های جهان مخصوصا مسلمانان گشود و به عنوان تنها راه غلبه بر فشار و ظلم قلدران شناخته شد و تنها باطل و سحر توطئه‌های دشمنان بر علیه انقلاب و جمهوری اسلامی همانا حراست از اصول بنیانی انقلاب و پاسداری از ارزش‌های انقلاب است. اهمیت تحقق اهداف مادی و پیشرفت‌های مادی و علمی و معیشتی و تمدنی در حفظ اسلام. برای حفظ نظام باید اهداف مادی و پیشرفت‌های مادی و علمی و پیشرفت‌های معیشتی و پیشرفت‌های تمدنی شکل بگیرد. اهمیت باور به راه و ایستادگی در حفظ نظام، استفاده از فرصت‌ها در حفظ نظام، اهمیت تقویت ایمان، تقویت علم، تقویت فناوری، تسلط بر فنون روز، پیشاهنگ شدن در تولید علم، شکوفایی استعدادهای آحاد ملت و جوانان در رشته‌های مختلف، چه علوم انسانی، چه علوم طبیعی، چه انواع گوناگون علوم تجربی، همبستگی ملی و تقویت همدلی در میان مردم در حفظ نظام. اهمیت بیدار کردن هویت اسلامی مسلمانان، اهمیت ایجاد هسته‌های مقاومت در سراسر جهان برای حفظ نظام، کاری که نیروی قدس میکنه، اهمیت برخورد هوشیارانه در چالش‌های داخلی و بین المللی، اهمیت استکبار ستیزی و منفعل نشدن در مقابل دشمن در حفظ نظام، اهمیت برخورد هوشیارانه در چالش‌های داخلی و بین المللی در حفظ نظام، اهمیت استکبار ستیزی و منفعل نشدن در مقابل دشمن در حفظ نظام، هوشیاری نسبت به اینکه در زیر پوست شکل رسمی نظام تغییرات تدریجی و بی سر و صدایی اتفاق بیفتد و نظام اسلامی را به سمت انحراف بکشاند که در برخی مواقع خواص هم متوجه این انحراف تدریجی نمی شوند. اهمیت تلاش سیاسی و اجتماعی در حفظ نظام، اهمیت استقلال فرهنگی پس از انقلاب. حفظ نظام بزرگترین معروف هاست. اهمیت حفظ هویت نظام در حفظ نظام. حفظ نظام حفظ بزرگترین نعمت خدا. بزرگترین نعمت خدا وجود این نظام است و بزرگترین معروف دفاع از این نظام است. اهمیت مرزهای اخلاقی و فرهنگی در حفظ نظام، هوشیاری نسبت به اینکه در زیر پوست شکل رسمی نظام تغییرات تدریجی و بی سر و صدایی اتفاق بیفتد و نظام اسلامی را به سمت انحراف بکشاند که در برخی مواقع خواص هم متوجه این انحراف تدریجی نمی شوند. هشداری که حضرت آقا دادن میگه یک پوسته و ظاهری از اسلام باقی میماند و داخل لیبرالیسم و پیروان اون اعم از حجت الاسلام دکترها زمام کار رو در دست میگیرن و همان تهدیدی که حضرت امام خمینی از آن ما را تحذیر داده بودند تا من زنده هستم نخواهم گذاشت این انقلاب به دست لیبرال ها بیفتد، اون تهدید محقق شود. حضرت آقا ما رو داره یک نکته بسیار ظریف توجه میده، میگه مبادا این پوسته و شکل رسمی نظام حفظ شود و درون و محتوای آن اسلام را به انحراف کشاند.
که در برخی مواقع خواص هم متوجه این انحراف تدریجی نمیشوند. مخاطب امام خامنه‌ای در حفظ نظام چه کسانی هستند؟ حضرت آقا در شروع یکی از سخنرانی‌هاشون اینطور شروع می‌کنند: به یکایک بسیجیان این کشور و آحاد مخلص و مبارز امت حزب الله که شوق اول و هدف والای آنها حفظ نظام اسلامی و جلب رضایت الهی است، عرض سلام می‌کنم. در محور دیگری از بیانات آقا، اهمیت فهم اسلام در حفظ نظام. حالا میگویند آقا در کتاب مسئله کجا نوشته‌اند که براءت از مشرکین جزو واجبات حج است؟ خب کجا نوشته‌اند که حفظ نظام اسلامی از اوجب واجبات است؟ اگر کسی این را منکر باشد اسلام را نفهمیده است. چیزهایی هست که نوشتن ندارد. هر جا که شما به اثری از دین نگاه کنید این را به وضوح میبینید. البته انسان باید بصیرت، فهم، معرفت و قدرت درک داشته باشد. اهمیت نگاه بلند مدت به استقرار کامل نظام و امر به معروف و نهی از منکر. تحقق آرزوهای اسلامی کار 10 سال و 20 سال نیست. تحقق آرزوهای اسلامی کار بلند مدت است و باید به تدریج انجام بگیرد و همه عوامل دست به دست هم بدهند. معلوم است که آرزوهای اسلامی در مدت کوتاه تحقق پیدا نمی کند. معلوم است که در اینجا و آنجا تخلفی پیدا می شود. معلوم است که همه دستگاه ها هنوز با نوای اسلامی حرکت نمی کنند. در این تردیدی نیست. غیر از این هم انتظاری نیست. اگر شما به صدر اسلام هم نگاه کنید می بینید حتی زمانی که نفس مطهر پیامبر هم به مردم می خورد اینطور نبود که همه مردم یک شبه مسلمان بشوند و همه کارها در مدت کوتاهی اصلاح بشود. اصلاح کلی و عمومی حرکت بلند مدت لازم دارد که آن هم به عهده همه است و از جمله این همه ما مؤممان و روحانیون هستیم که بیشترین تکلیف به عهده ماست. پس وظیفه اول حفظ نظام است. هیچ کس نمیتواند به اتکاء این که فلان جا فلان تخلف شده حرکتی انجام بدهد یا حرفی بزند که این نظام اسلامی را تضعیف کند. البته برای اصلاح مفاسد همه باید از طرق معقول خودش کار کنند. امر به معروف و نهی از منکر یک واجب اسلامی است و باید در میان مردم رایج بشود. خب به یک نکته بسیار بسیار حساس میرسیم و اون هم اهمیت نسبت جایگاه رهبری و رهبری و شخص رهبری در حفظ نظام است. رهبری هم یک شخص نیست، یک آدم، یک طلبه، یک علی خامنه‌ای یا علی خامنه‌ای های فراوان دیگری که هستند نیست. رهبری اینها نیست. رهبری یک عنوان و یک شخصیت و یک حقیقت برگرفته از ایمان و محبت و عشق و عاطفه مردم و یک آبروست. صدها نفر مثل علی خامنه‌ای در راه این حقیقت جان و آبرویشان را میدهند. اهمیتی هم ندارد. بنده که چیزی نیستم. امام بزرگوار ما هم اگر به معنای حقیقی کلمه برای این امت امام دلها بود همینطور بود. او حاضر بود برای حفظ نظام و حفظ رهبری نظام آبرویش را بدهد. این حقیقت حضور دارد. با این حرفهایی که میزنند و با این کارهایی که میکنند نتوانستند و نخواهند توانست که این حضور را از بین ببرند. در دوران اختناق که رهبری این تجسم را نداشت دلهای مردم متدین در قبضه رهبری بود. منتها رهبری که تشخص و هویت قابل اشاره در بیرون و جایگاه قانونی نداشت به صورت مراجع تقلید و به صورت علمای بزرگ تأثیر خودش را بارها نشان داده بود. لذا آن وقتی که به فلان قرارداد ننگین استعماری اشاره می کرد قرارداد از بین می رفت. آن وقتی که به یک حادثه نامناسب اشاره می کرد آن حادثه مورد تخاصم مردم قرار می گرفت. 15 خردادی که بنابر آنچه نقل شده است چند هزار نفر آدم در آن حادثه جان خود را فدا کردند و کشته شدند آن وقتی بود که امام بزرگوار ما رهبر به معنای قانونی خودش نبود. یک روحانی برجسته بود. این را نمی توانند ندیده بگیرند.
این در شوروی نبود. اگر بود آنطوری نمیشد. اگر بود آن وقتی که احساس میکرد یلتسینی وارد میدان شده تا به کار آینده حرکت شتابنده غیر معقول و بیرویه‌ای بدهد، گوش او را میگرفت و از صحنه خارجش میکرد و مورد حمایت مردم هم قرار میگرفت. اما چون این چیزی نبود. الله اکبر. بنده از تمام نهادهای قانونی کشور به جد دفاع می کنم. آنچه که در مورد اشخاص و شخصیتها و نهادها برای من مهم است، دفاع از جایگاه و مسئولیت آنها و کمک به حسن انجام کارشان است. رئیس جمهور، رئیس قوه قضاییه، رئیس مجلس شورای اسلامی و بدنه اینها، دستگاه‌های قانونی گوناگون از این جهت برای من در سطح واحدی قرار دارند و من از مسئولیت همه آنها پشتیبانی و دفاع می کنم. البته این دفاع به خاطر این هم هست که بنده همه مسئولان درجه بالا را از نزدیک می شناسم و خلوص و دین و پایبندی را در اینها مشاهده می کنم. البته این پشتیبانی ها مطلق نیست. پیمان من با همه این برادران عزیز پیمان دین و انقلاب است. حفظ نظام داریم بحث میکنیم و مطالعه میکنیم. پیمان برادری بین مسئولین تنها در پیمان دین و انقلاب است. همانطور که گفتم هدف و هویت و مسئولیت اساسی رهبری دفاع از کلیت نظام و حفظ نظام است. چیزی هم بنده ندارم. جان و آبرو متاع کمی است. برای اینکه در این راه بذل شود. این رو رهبر یک انقلاب داره میگه، امام یک جامعه داره میگه جان من و آبروی من متاع کمی است برای اینکه در این راه بذل شود. حفظ نظام اوجب واجبات است. از حفظ جان یک نفر ولو علی خامنه‌ای با این همه کارهای درخشانی که در دوره او انجام شده است واجبتر و مهمتر است و من کاملا آماده ام این دو عنصری را که دارم بذل کنم. دوره جوانی ما که دوره لذت بردن از زندگی است در این راه گذشته است. امروز هم در دوره پیری هستیم. بنده امروز در سنینی هستم که زندگی برایم انقدر لذتی ندارد. لذایز زندگی برای ما امروز دیگر لذایز نیست. در آخر عمر، در فصل انحطاط عمر، در فصل ضعف قوای جسمانی و بقیه قوای موجود بشری دلبستگی به این حیات نیست. آنچه بنده دارم جان آبرو مال این راه است. مال هم که الحمدلله ندارم. بنده به این مسئولیت کنونی هم هیچ دلبستگی ندارم. اونهایی که نوک پیکان رو سمت رهبری و آقا گرفتند، اونهایی که در مورد حفظ نظام شک و تردید دارند، اونهایی که در مورد حفظ اصل نظام شک و تردید دارند، دقت کنید. بنده به این مسئولیت کنونی هم هیچ دلبستگی ندارم. ممکن است بسیاری از شما این را ندانید، اما در این جمع خیلی ها هستند که میدانند. بنده به این مسئولیت فعلی هیچ دلبستگی ندارم جز به عنوان انجام وظیفه. الان هم که مشغولم فقط به خاطر انجام وظیفه است. از روز اول هم همین طور بود. از آن روز مجلس خبرگان آقایان که رأی دادند با مقاومت و امتناع و مخالفت جدی و پیگیر خود بنده مواجه بودند. منتها وقتی مسئولیت آمد گفتم خذها به قوه. آدمی نیستم که اگر مسئولیت بر دوش من گذاشته شد بخواهم درباره انجام این مسئولیت ضعف نشان بدهم. نه، این وظیفه من است و این وظیفه را به فضل الهی و به توفیق و هدایت او انجام خواهم داد. و در بخش پایانی این جلسه یک نکته بسیار حساس از حد نهایی حفظ نظام حضرت آقا حتی این نکته را هم پرداخته اند و راه رو روشن کردند. حد نهایی حفظ نظام کجاست؟ گاهی اوقات به خاطر اینکه در جاهایی اهداف بزرگ وجود دارد، اهداف دیگر تحت الشعاع قرار میگیرد. هدف بزرگتر، هدف کوچکتر. به خاطر اون اهداف بزرگ این هدفهای کوچکتر تحت الشعاع قرار میگیرند.
مثلا حفظ نظام ایجاب می کند که در جهاد اگر کفار متترس به مسلمین شدند، یعنی اسرا یا شهروندان مسلمان را جلوی خودشان گذاشتند تا ما نتوانیم به آنها حمله کنیم، گمان می کنم بین علما خلافی نباشد، لااقل خیلی ها از شیعه و سنی گفته اند که کشتن این مسلمانان ایرادی ندارد و دیه هم پرداخت نمی شود، با این که قتل نفس حرام است. حالا متوجه اهمیت حفظ نظام شدید؟ میگه اگر در میدان جنگ بین گروه مسلمانان و کفار جنگ انقدر بالا گرفت که کفار برای حفظ جان خودشان و برای فرار از حمله مسلمین ستونی از مسلمانان، از زن و بچه، پیر، جوان در جلوی خودشون قرار دادند، برای نابودی اون فتنه و اون غده سرطانی، حتی اگر سپاه مسلمانان مجبور شوند و هیچ راه دیگری نباشد برای نجات اون زن و بچه و اون گروه و اون مسلمانان خرد، حتی این اجازه صادر شده است که میتوان آنها را از میان برداشت. اونهایی که در داخل و خارج از کشور مسئلتون ضد نظام است،